درود به دوستداران فصل شکفتن و رستنها. من فروردینم، نخستین ماه تقویم یزدگردی. آمدنم و سلطنتم در این سرزمین زیبای و دلارا از نوروز آغاز می یابد. معنای نامم احیا شدن است. چون آفتاب در برج حمل است، مرا حمل نیز می خوانند. هدیه نوروزیم سرسبزی و شکوفایی طبیعتی دلاویز است. ابر به آبی میژد در روی کیشت، گل به مول و مول اندر سریشت. این بیت در ستایش من است. اردو بهیشتم، مرا به بهیشت شباهت دهند و ملکه آتش و نورم خوانند. برخی مرا ثور هم می نامند، نسیم سحرگاهم، خورشید درخشنده ام. گل و گیاه نکهت و طراوتم نثار شما بود. خرداد ماهم، ماهی که مردم را رزق رسان است و نباتات را نیز فایده بخشم. مرا جوزا هم خوانند. در نوروزی نیکپی به شما رزق فراوان، شادی و سرور می بخشم. سرسبزی و آبادی مبارک. مرا تیر ماه خوانند. در این جشن فرخنده پیغام اهل قلم را به شما می رسانم. نام دیگرم سرطان است. تیر اختر ادیبان و اهل فضل است. از این رو مهرنامه شاعران و ادیبان را تقدیم شما می دارم. مرا مرداد ماه می نامند، ماه اسد نیز می گویند. مرداد فرشته نکویی، محافظ گیتی و غذاست. روزگار آباد و آسوده شما هدف و آرزوی من است. شهریورم، ملک حفظ و دوستی، آرزو و امید. مرا سنبوله هم گویند. بگذار این سرزمینی که هم بنیاد و بهشت آسا، مکان آسایش و جشن‌های زیبا باشد. مهر آفتاب است، خورشید است و من مهر ماهم. مرا میزان نیز گویند، زیرا آفتاب میان دو نوروز گوید. در این روز آشامیدن انار و بوییدن گلاب خیلی نیکوست. دل شما پر از فرح و شادی. چون موسم خزان و باد وزان شد، بدانید که عهد آبان ماه دررسید. من دریاها را سیراب و دشت و میدانها را شاداب می سازم. چون آفتاب در برج عقرب است، مرا عقرب هم می گویند. تحفه صداقت و محبت آراستم و در این روز خجسته آن را نثار شما می کنم. آذر ماهم، هم نور و هم گرمی می بخشم. من آتشم، ولی آتشی که از سوختنش ساختن پدید می آید. آتش افروزید و بگوید زردی رویم از تو و سرخی تو از من. بدی مینوال درد و رنج را در آتش آذر بسوزانید و از خوف و خطر امین باشید. دی ماهم، سپید و نقرفامم، برفی سپید بیریزم و شادی طفلانم. زمستان از من ابتدا میگیرد، رنگم سپید است. با شما نیز بخت سپید می آورم. در این جشن فرخنده با شما فاتحه سپید می دهم تا منزلتان آباد و دلهایتان شاد باشد.
بهمن ماهم، برادری دی ماهم. امثالی او برف ریزم تا فردا این سرزمین زرخیز گردد. مرا دل نیست خوانند، اقبالی نکو نصیب شما باد. اسفند آمرزم، آخرین ماه سال یزدگردی. با فرا رسیدنم زمین بیدار می شود، نخست گلها می رویند. طبیعت شیوه آفرینش را می گیرد، یعنی بهار نزدیک است. هر یکی ما 12 برادر و خواهران رسالت و منزلت خویش را بیان داشتیم. تمنای ما آبادی و سرسبزی این ملک زرنثار و بهشت آسا و مردم نیکبخت و سربلند آن است.